خب سلام دوستان، حالتون چطوره؟ محمد تیموری هستم. باز اومدیم با یک کیک باحال و خفن دیگه. ایده تزیین کیک هم دخترانه هم پسرانه. حتما تا آخرین ویدیو رو ببینید. اگر چنل ما رو تا الان سابسکرایب نکردین سابسکرایب کنید، اون دکمه زنگوله هم بزنید به محضی که ویدیوهای جدید آپلود شد ازش مطلع بشید. حتما تا آخر ببینید عزیزای دیگر.
دوستای عزیز، مرسی که ویدیوی ما رو تا ته تماشا کردین. امیدوارم خوشتون اومده باشه. دوستان اگر نظری انتقادی دارید حتما توی کامنت ها برام بنویسید. چنل ما هم سابسکرایب کنید، اون دکمه زنگوله هم بزنید به محضی که ویدیوهای جدید ما آپلود میشه ازش مطلع بشین. پیج اینستاگرام منم فالو کنید. مرسی از همتون. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار عزیزای دلم.